سلام، خوش اومدید به امیر گیم شو و یک واکنش و بررسی بسیار ویژه با حضور جناب مارک سرنی، خالق پلی استیشن 5 که قراره توی این ویدیویی که این یه 2-3 روز اومده به مناسبت 1 سالگی پلی استیشن 5 توضیح بده که چی شد که پلی استیشن 5 این چیزی شد که ما امروز داریم تجربهش میکنیم، این چیزی که به شخصه به محضی که گرفتمش و آوردمش تو یه هفته اولش گفتم این بهترین کنسولی که من داشتم. و خب توی این برنامه بخش‌های مختلفی که مثل CPU، GPU، SSD، دوال سنس، صدای سه بعدی و همه چیزهای مختلفی که توی این کنسول استفاده شده و اینو تبدیلش کرده به این تجربه که اسمش از پلی استیشن 5 رو توضیح میده که چی شد که این انتخاب ها رو کردن. خیلی ویدیو خوبیه، به خصوص که میگم مارک سرنی همیشه وقتی صحبت میکنه کلی انرژی به آدم میده یا کلی آرامش به آدم میده. بریم با هم دیگه ببینیم نظرش چیه در رابطه با این قضیه. منم در حینش ترجمه میکنم و اون جایش که شاید یه مقدار تخصصی تر میشه رو براتون توضیح میدم. I'm Mark Cerny, lead system architect of PlayStation 5, and I'm here to talk about what we made and how we made it. سلام، من مارک سرنی هستم، طراح ارشد پلی استیشن 5 و اومدم اینجا که با شما بگم که ما چی درست کردیم و چرا اینجوریش کردیم. اینو با سایت وایرد انجام داده. خب پلی استیشن چجوری شروع شد که درست بشه؟ I've worked on anything from Marble Madness in the golden age of the arcade to Crash Bandicoot on the first PlayStation to Marvel's Spider-Man on PlayStation 5. خب میگه گذشته من در بازی سازی برمیگرده به بازی‌های آرکیدی که تو اون دوران طلایی آرکید درست می‌کردم تا بازی کراش بندیکوت که با ناتی داگ کمک کرده بود بسازه و بعد از اون مارولز اسپایدرمن. خیلی فکر می‌کنم مارک سرنی فقط طراح سخت افزار، نه به هیچ وجه بچه‌ها، خودش توی بازی سازی نقش داشته همیشه از خیلی وقت پیش و جدیدترین ساختش هم مارولز اسپایدرمنه. بوده 40 سال توی این صنعت بودم. خب اصلا بگذاریم ازش. به عنوان طراح ارشد پلی استیشن 5 من تمرکز به عنوان طراح ارشد پلی استیشن من تمرکز میکنم روی چیپست هایی که روی اون سخت افزارمون قرار داره و نرم افزاری که قراره با اون چیپست ها ارتباط برقرار کنه. کار بسیار تکنیکالیه، ولی استفاده کننده نهایی این سیستم هایی که ما درست میکنیم بازی سازهایی هستن که میخوان ازشون استفاده کنن تا بازیاشون رو روش اجرا کنن و بسازن. It's great to have worked with a lot of teams over the years and understand a bit about what helps them and what just gets in their way. آره و این با این فلسفه ساخته شده که قراره تیم های متعددی از اینها استفاده کنن و فقط یک سری افراد خاص بسیار متخصص نمیخوان از این استفاده کنن. بنابراین بایستی ویژگی هایی داشته باشه که یه سری چیزهایی رو در اختیار اونها بذاره و چه چیزهایی رو صد راه اونها نشه. اولین قدم در ساخت هر کنسول برین استورم کردنه. آره، برین استورم کردنه. برین استورم یعنی چی؟ یعنی طوفان ذهنی، یعنی کل هر چی ایده داریم و میریزیم روی یه کاغذی، میریزیم روی تخته وایت بورد. خب حالا ببینیم اوناییشون که از گذشته خیلی دنبالشون بودیم و هنوز نتونسته بودیم به خاطر محدودیتمون اجراشون کنیم و خب بهبود بعضی از چیزهایی که داشتیم حالا بهتر اجراش کنیم روی این سخت افزار جدید. But there's also a longer list, and that longer list is all of the things that the game development community would like to see. البته یه لیست بلندتری هم هست از چیزهایی که اون کامیونیتی یا جامعه بازیسازها همیشه دوست داشتن ببینن توی کنسول و خب ما اون لیست رو هم جلوی خودمون میذاریم. SSD Solid State مثلا یکیش این بوده. We've been getting requests for an SSD all the way back to PlayStation 4. In particular, Tim Sweeney, who is the visionary founder of Epic Games, he said hard drives were holding the industry back. And he didn't say hard drives though. میگه ما همیشه خب بودن که خیلی ما پیشنهادهایی میکردن و این SSD از اون چیزهایی بود که از PlayStation 4 تو ذهنمون بود و به طور خاص بخوام بهتون بگم یکی از افرادی که همیشه ایراد میگرفت به این قضیه که چرا این هارد درایو اینقدر بده تیم سوینی بود. تیم سوینی رئیس اپیک گیمز که خب میدونید فورتنایت و این روزا اینقدر که پول داشتن آدمای کله گنده ان، سازنده آنریل انجین اینا. میگه اون همیشه میگفت که این هارد درایو جلوی ما رو گرفته و نمیذاره پیشرفت کنیم و البته He said rusty spinning media. هیچ وقت اون کلمه هارد درایو رو اسپایل نمی‌کرد. همیشه وقتی می‌خواست صحبت کنه میگفت اون دیسک زنگ زده قدیمی تلق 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 کننده. The game developers wanted to get away from hard drives because that's where all the game data is stored. I mean, whatever it is, character models, animation, music, movies. میگه خب بازیسازها همیشه می‌خواستن که از شر این هارد درایو خلاص بشن. چرا؟ چون که تمام
شریان اصلی بازیشون روی اون قرار داشت. تمام شخصیت ها، اطلاعات، چه میدونم موسیقی ها، فیلم هایی که تو بازی ها بود، همش از اونجا قرار بود منتقل بشه و اینا یه مشکلی که داشتن این بود که هر چقدر این ور سخت افزار قوی میکردن ولی خب چیزی نبود که این اطلاعات رو برسونه به این سخت افزار که سریع محاسبهش کنه. It's slow to get to, and if you need seeks, meaning you have to load a lot of little pieces of data from here and there, it's particularly slow to get. و خب به خاطر وجود هارد درایو ها رسیدن به این اطلاعات خیلی کند انجام میشد و اگه نیاز داشتی که هر 6 تا اینا رو با همدیگه در آن باید بگیری، بنابراین یعنی چه میدونم کاراکترها، صداها، نورپردازی همه رو از توی اون هارد درایو بخوای بگیری، خب یعنی بعد از 6 جای مختلف و 6 تا چیز مختلف رو می آورد و این مدیریتش بسیار سخت بود و خیلی وقتها باعث محدودیت در ساخت بازی میشد. If it takes 30 seconds or a minute to load into a level, that's just lost time. مثلا اگر 30 ثانیه تا 1 دقیقه طول میکشید که یک بازی رو لود کنه، این خب وقتی گم شده بود، وقتی از دست رفته بود. So-called fast travel, that's still taking 15 seconds or 30 seconds to get from one side of the map to the other side. و مثلا فست تراول که هممون میشناسیمش احتمالاً بین 15 ثانیه یا 20 ثانیه طول میکشه که شما این کارو انجام بدید که مثلا از این طرف مپ شما رو پرت کنه اون طرف مپ. A bit of this is less obvious. It's filler. It's that elevator ride that hides the load. It's that unskippable movie. It's that narrow passageway that the player character has to slowly ease their way through. و خب گاهی اوقات این قضیه یه مقدار شاید پنهان‌تر باشه، یعنی مثلا تو طراحی بازی‌ها شما می‌بینید که یک سوار یه دونه چیز شده، یه دونه آسانسور شده شخصیت شما و آسانسور زیاد از حد داره طول می‌کشه، در حالی که اونور داره یه مپ دیگه لود میشه، یا مثلا نشون داد که کاتسین هایی که شما نمی‌تونید اسکیپشون کنید برای که در واقع اون کاتسین ساخته شده که شما دارید اون رو نگاه می‌کنید پشت پرده داره یه چیزی لود میشه، یا مثلا استار وارز جدای فورم بنده خدای ببین چه بازی رو برای مثال انتخاب کرد، این انتخاب نکرده، سایت وایر انتخاب کرده، میگه از مثلا یه چه میدونم یک بین دو تا دیوار خیلی باریک میخواین رد بشین، خب این به خاطر این بودی که اون صحنه بعدی لود بشه، شما رو مقدار کندتون کنه تا اون لود شه. Now, I've been there myself as a designer on some of these projects where the map had to be just these twisty little passageways whose sole purpose was to hide the loads off of the media. و مثلا من به شخصه خودم هم توی این موقعیت قرار داشتم به عنوان یک بازیساز تو پروژه جک اند دکستر که کار می‌کردم، مجبور بودم یه مپی بسازم که یه ملغمه‌ای بود از همه پیچ‌ها که در واقع مجبور بودیم این کارو بکنیم برای که شما توی این پیچ‌ها سرعتتون کم بشه که من بتونم بخش بعدی رو لود کنم براتون بدون که بخوام یک صحنه لودینگ به شما نشون بدم که شما رو از محیط بازی بکشم بیرون. On PlayStation 4, fast travel can take anything depending on the game from 15 seconds to a minute. توی پلی‌استیشن 4 با فست تراول ها میتونه بین 15 ثانیه تا چه میدونم 40 ثانیه اینجور چیزا طول بکشه. PlayStation 5 much faster. Anything. توی پلی‌استیشن 5 بسیار سریع‌تره و تقریبا میتونیم بگیم که از بخشی از چند ثانیه تا هیچ. That means no more subway rides in Marvel's Spider-Man. و این یعنی دیگه از اون قطار سواریایی که تو مارول اسپایدرمن موقعی که فست تراول می‌کردید خبری نخواهد بود، چون دیگه نیاز نیست که چیزی بذاریم که شما وسعتون سر نره، لودینگی وجود نداره. که البته نکته جالبش اینجاست که شما میتونید مثلا تو آپشن محافظ اسپایدرمن برید آن کنید که حتی با اینکه لودینگش تموم شد، لودینگ که 2 ثانیه است توی محافظ اسپایدرمن، ولی میتونید بذاری که آره مثلا حس کنی که آره مثلا داری با قطار سفر میکنی و بعد خودتون میتونید اسکیپش کنید اون صحنه رو. Which is really a shame. I like those subways. آره که حیفه، واقعا منم دوست داشتم اینا رو. The big challenge of hardware is working through the sheer number of details involved in creating a console, an SSD creating a console. در ساخت یک سخت افزار یک کنسول چالش بزرگ اینه که کلی جزئیات، انقدر جزئیات وجود داره که اینجاش اونجاش انقدر چیزای زیره که بعد همشون توجه کنی. An SSD as an example, will the game be entirely resident on the SSD or is the SSD a cache in the میگه مثلا به طور خاص همین یه بخش کوچیکش به اسم SSD، آیا اون بازی کاملا بر اساس SSD داره اجرا میشه، بر اساس SSD ساخته شده یا نه؟ SSD بیشتر حکم یک کش رو داره. کش یعنی اینکه اطلاعات توش ذخیره میشه و بعد انتقال داده میشه به CPU و GPU که خب اونها ازش استفاده کنن. یعنی آیا فقط برای محل ذخیره سازی اطلاعاتش استفاده میشه یا نه SSD تو خود بازی هم که مثلا توی مواردی مثل رشتن کلنگ دیدیم تو خود بازی و نوع طراحی مپ های بازی نقش داشت.
Blu-ray or some other kind of optical media? Do you want to use SLC or MLC or TLC or Q? اینا لایه‌های مختلف یک چیزه، یک SSD که داره میگه بخوای از اینا استفاده کنین. این لول‌های مختلفشه که هر کدوم این لول‌ها خب یک نوع از اطلاعات توش ذخیره سازی میشه و خب اون دفعه هم که توی بررسیش داشت میگفت که SSD ما کمک میکنه. مثلا اگه هارد درایو بود، هارد درایو برای که بتونه تو لایه‌های، اولا لایه‌هاش به تعداد یک چیز نیست، یک SSD نیست، بعد یعنی شما در آن باید شاید 2 لایه اطلاعات رو میتونید با هم دیگه لود کنید توی اون سخت افزارتون، در حالی که SSD ها به خصوص این مدلی که تو پلی‌استیشن 5 سپارش شده که NVMe از نوع کاستوم شده و شخصی سازی شده است 4 لایه داره، یعنی در آن واحد 4 نوع دیتا یا اطلاعات مختلف رو میتونه پرتاب کنه به CPU و GPU تا اونجا به محاسبه بشه. ULC. What kind of functionality do you want to have in your custom flash controller and how much do you want to have in your main custom chip? آره میگه چه جور شخصی سازی هایی میخوای انجام بدی، چه جور میخوای اون اطلاعات رو جهت دهی بکنی توش، که خب طبیعتا با اون چیپست های کاستوم شده شخصی سازی شده این اتفاق میفته که شخصی سازی بشه. که حالا ساده بخوام توضیح بدم اینه که کنسول یک چیز خاصه، قرار نیست که اون وقتی میگن کاستوم شخصی سازی شده یعنی آقا این SSD شخصی سازی شده که وقتی 4 تا دونه فرمان یا دیتا رو میفرسته برای CPU GPU اون طرفش هم یک GPU و CPU شخصی سازی شده ای آماده است که این 4 تا فرمان رو بگیره و به زمان درستش پردازش کنه، در حالی که اگر شخصی سازی نباشه، اگر یک چیزی باشه که پس چه میدونم مثلا PC که شما خودتون تعیین میکنین که این چه CPU روش باشه چه SSD روش باشه، شما دیگه اینجوری نمیتونید برنامه‌ریزی کنید روش، برای اینکه شاید شما مثلا یه SSD پولتون نرسه یه SSD مثلا با 3 گیگابایت سرعت بخرید، این طرف اون جی پی یو بازی نیاز داره که با 5 گیگابایت براش ارسال بشه. برای همینه که همیشه تو کنسول ها وقتی شخصی سازی اتفاق میفته شما میبینید که بازدهی بسیار بیشتر میشه از اون چیزی که حالا شما خودتون به عنوان کاربر بخواید ببندید. Developers asked for an NVMe SSD with at least a gigabyte a second of read speed. به طور مثال ما وقتی داشتیم بررسی می‌کردیم دیدیم که بازی سازها از ما میخوان که یه هارد درایو بذاریم که رید اسپیدش یعنی سرعت خواندنش 1 گیگابایت در ثانیه باشه. در مقابل خب اونا داشتن میگفتن آره 10 برابر هارد درایو دیگه رو پلی‌استیشن 4 ما یه هارد درایو داشتیم با سرعت نهایت 123 مگابایت که اونم ثابت نیست، هیچ وقت ثابت نیست، خیلی بالا و پایین داره، نهایت هارد درایو 123 مگابایت در ثانیه است. اونم گفتن خیلی خب ما به عنوان بازیساز 1 گیگابایت در ثانیه هم بهمون بدین اوکی این باش. We looked at that. We decided to go for maybe 5 or 10 times that speed. ولی خب ما بهش نگاهی کردیم و گفتیم که سرعتشو بکنیم 5 یا 10 برابر اون قضیه، یعنی تا 10 گیگابایت در ثانیه میتونن سرعتشو برسونن تو شرایطی که همه چیز در کنترلشون باشه، که میشه بازی‌های انحصاری خودشون. طبیعتاً بازی‌های انحصاری خودشون چون کلاً سخت افزار دست خودشونه و قرار نیست رو جای دیگه‌ای بره، کاملا میتونن سرعت لود رو برسونن به 10 برابر و این رو ما توی بازی‌های مثل رشتن کلنگ و حتی بازی‌هایی که از گذشته اومدن و حالا دارن چیز میشن، دارن وفق پیدا میکنن، سازگار میشن با این شرایط، مثل دد استرندینگ که ببینیم بازی که حالا اون موقع شاید خیلی هم لودینگ طولانی نداشت، مثلا 1 دقیقه شاید طول میکشه لود شدن، تو 3 ثانیه اون مپ به اون بزرگی رو تو با سرعت 10 برابر داره لود میکنه دیگه عملاً دیگه. یعنی اگه اون موقع چه میدونم 20 ثانیه طول میکشید الان تو 3 ثانیه داره لودش میکنه. Always good to have a high target there. Bringing the game development community into the hardware development process is something that's pretty recent historically speaking. آره میگه آوردن نظر بازیسازها توی ساخت یک سخت افزار یه چیزی که جدیداً داره اتفاق میفته و قبلا واقعا اینجوری نبود، قبلا میساختن و خیلی خب بیا بساز روش و درس گرفتن دیگه از پلی‌استیشن 3 درس گرفتن که کاملا پلی‌استیشن 3 که جدای از بازی ساز بود و چه صدمه‌ای خوردن ازش، این که بازی ساز نمیتونست باش ارتباط برقرار کنه، درس گرفتن و چون خودش یک بازی سازه. Over the years that was a dialogue that personally as a developer I've really been wanting to have. میگه و به شخصه به عنوان یک بازی ساز خودم سالها بود که دوست داشتم همچین دیالوگی رو با اون کنسول ساز داشته باشم و بعد خودمو کردن رئیس بخش سخت افزار. I'm looking for the developers that give me the hardest time and the ones who really have strong opinions about what it is that they need to make the game that they've been dreaming. من همیشه دنبال این بازی سازاییم که برام چالش درست میکنن، یعنی میان یه حرفایی میزنن میگه آقا من اینو نیاز دارم، یه چیزی که نبوده و میگه به من برای من که میخوام سخت افزار رو براش طراحی کنم چالش ایجاد کنه، منو به چالش بکشه. Those are just brutal meetings to be in. و خب خیلی هم به میتینگ های بسیار وحشتناکه، یه چیزایی میگن اونها ما یه چیزایی میگیم و خیلی نظرهای شدیدی با هم دیگه نه که با هم دعوا میکنیم، یعنی نظرات یه جوریه که خب من از
پشتوانه سخت افزاری و اون هزینه که بعد تو ساخت اون سخت افزار مناسب باشه انجام بدم، اون باعث است فقط به فکر اینه که بازیش به بهترین شکل اجرا بشه. Good to have because at the end of the day you're making a stronger console. ولی خب خوبه که این صحبت‌ها رو داشته باشیم، چون در نهایت شما یک کنسول قوی‌تر درست می‌کنید. We decided on a strategy we called integrated IO. مثلا یکی از استراتژیامون که از همین قضیه با بازیسازها اومد، از همکاری با بازیسازها اومد، این بود که آیو اینتگریتد آیو یا درگاه‌های به هم پیوسته. یعنی اینکه مثل گذشته دیگه نمی‌شه اینجوری باشه که هر چیزی چه می‌دونم سی پی یو یه درگاه خاص خودش داشته باشه، واحد پردازشی جی پی یو یا واحد پردازش گرافیکی یا همون کارت گرافیک که مثلا ما میگیم، برای اونایی که ساده‌تر متوجه بشن دارم میگم، اون یه درگاه خاص خودش داشت، بعد هر کدوم از اینا اطلاعاتش از درگاه‌ها می اومد، مثلا تو رم جمع میشد، بعد میرفت هر کدومش اینجوری پخش و پلا بود و بعد درگاه‌ها یک چیز نبودن، یکی نبودن. حالا ما اومدیم اینا رو اینتگریت کردیم، با هم یک پارچه کردیم درگاه‌ها رو. The biggest feature of integrated IO, at least from a developer standpoint, is invisible compression. و مثلا یکی از ویژگی‌هایی که یکی از خوبی‌هایی که این قضیه یک پارچه کردن درگاه‌ها به ما میداد این بود که hidden compression، یعنی اون چی میگن فشرده سازی‌ها دیگه مخفی می‌شدن، پشت پرده می‌شدن و خیلی تو دید نمی‌اومدن. Developers have to spend a lot of time and effort loading data in off of media, whether that's a hard drive or an SSD. در گذشته بازیساز مجبور بود کلی دنگ و فنگ بکشه، راههای مختلف داشته باشه که اون بازی که ساخته، حالا گذاشتش روی دونه هارد درایو، گذاشتش روی دونه بلوری، اونو چجوری انتقالش بده تو سخت افزار من که بتونه اون رو پردازش کنه. خیلی مشکل داشتن و برای این کار مجبور بودن یعنی چیز کنن، فشرده سازی های انجام بدن تا خب نسبت به اون درگاهی که وارد سی پی یو میخواد بشه وارد جی پی یو میشه، اون اطلاعات میزانش متفاوت بود دیگه و کلی اپتیمایزیشن داشت، کلی کمش کن زیادش کن، این نمیشه افت فریم میشه و اینا، به خاطر اینکه میگم کلی پشت پردهش اتفاقای و بعد همه اینا نمیشه توی فرمتی باشه که حجمش زیاد باشه، مجبور بود هی فشرده بشه، پرت بشه توی سیستم، تو سیستم از فشرده سازی در بیاد، آن به قولن ما میگیم دیدین مثلا ما یه فایل رو میگیریم آن رارش میکنیم، از فشرده سازی درش میاریم. قضیه همینه. مثلا شما الان مثلا وینرار که نصب میکنید، خب یه سری اطلاعات توی اون وینراره هست ولی شما نمیتونید پارت به پارت بازش کنید، باید تمام اون پارت ها رو به هم وصل کنید تا بشه اون چیز نهایی که توی اون فشرده سازی شده بوده. خب میگه تو گذشته ما این مشکل رو داشتیم، همش بعد میآوریم فشرده میکردیم میدادیمش تو کنسول بازش میکردیم، از فشرده سازی درش میآوریم تا بتونیم از درگاه‌هامون ردش کنیم. چرا الان مثلا مثال بزنم برای کسایی که شاید بگن که نه حالا اینجوری نیست و اینا. ببین مثلا وینرار شما می‌بینید که پارت هاش رو میان 4 گیگی میکنن. الان بله مثلا الان بعضی وقتا می‌بینیم پارت های گنده‌تر هم داره، ولی در گذشته میگفت آقا ما درایوی که داریم، درایوی که رو ویندوز داریم فت 32 فت 32 بیشتر از 4 گیگ رو اصلا ساپورت نمیکنه. شما فایل بزرگتر از 4 گیگ نمیتونید روش بزنید. بنابراین یکی از راه‌های این که فایل‌های بزرگ رو روی یک درایو، یک چه میدونم یک پارتیشن ویندوز بتونی نگهداری، این بود که می اومدن فشرده سازیش میکردن به یک فایل، مثلا فایل 10 گیگی رو میکردنش 2 تا فایل 8 گیگی با فرمت رار. خب بعد اون فایل راره شما نمیتونید همون استفاده اصلی ازش بکنید مگر اینکه از فشرده سازی درش میمونید که اون یه زمانی میبردی از فشرده سازی درش برید. حالا این ببین چون تو کنسوله، چون یک سیستم یک پارچه است، میگه اومدیم گفتیم خب ما یک پارچه ایم، ما به بازیساز این قدرت رو میدیم که همه چی یک پارچه بشه، سی پی یو، جی پی یو، اس اس دی، این سه تا با هم کار کنن، نه اینکه بره توی اون فشرده سازی در و بره تو اون یکی فشرده سازی بیاد تو بعد فشرده بشه و اینا. With the integrated IO, we take care of all of that. The developers hand off their data to our publishing tools, and then the game runtime just asks for the data and we handle the decompression for them. تموم شد. میگه و حالا ما با این سیستمی تو پلی‌استیشن 5 استفاده کردیم که خب بهش میگه سیستم کرکن دیگه، فشرده سازی کرکن. میگه ما و جدای از کرکن هستن، کرکن حالا چیزی که مال خودشونه، یه سیستم فشرده‌سازی بسیار پیشرفته‌ای که با این سخت افزار به بهترین شکل عمل میکنه، سریعتر از فشرده‌سازی در میاد، سریعتر چیز میشه، حجم بسیار کمتر، ولی میگه حالا هر چیزی میگه و خب این به ما اجازه داد که آقا بازیساز ما میام یه نرم افزار نوشتیم، اون بازیساز دیگه نیاز نیست به این فکر کنه که من چطوری با درگاه پلی استیشن، با درگاه جی پی یو، سی پی یو و اس اس دی اون برخورد کنم. نه، اون میاد نرم افزار ما که بهش میدیم در اختیارش میذاریم توی اون دیولپر کیتمون، اون کنسولی که برای ساخت بازی به فقط بازیسازها در اختیار بازیساز قرار میگیره، میگه میذاریم در اختیارش، اون فقط اطلاعاتشو بهش میده، اون چیزی که ساخته رو بهش میده، دیگه بقیه‌اش در اختیار ماست. ما به صورت اتوماتیک
از درگاه یک پارچه خودمون اون بازی رو اپتیمایزش کنیم برای درگاه یک پارچه خودمون. We put as much functionality as we could inside of a custom unit in our main chip. آره میگه و ما تمام اون کارهایی که خود بازیساز قرار بود بکنه رو میذاریم تو چیپ کاستوم شده و شخص شده خودمون که اون انجامش بده که اون بازیسازی نخواد درگیر این اپتیمایزیشن هایی که با کنسول من هست بشه. The impact of this compression strategy is huge. It varies from game to game. و تاثیر این سیستم ذخیره سازی بسیار مهمه. البته به نسبت بازی‌های مختلف با هم متفاوته. مثلا مثلا سابناتیکا از 14 گیگی که روی پلی استیشن 4 بود به 4 گیگ میرسه، یعنی از 14 گیگ کاهش حجم پیدا میکنه. البته حالا من اضافه دارم میکنم برای اینکه بچه‌ها بهتر بفهمن، میشه 4K 60 فریم تکسچرهای بالاتر، یعنی علاوه بر این که اون چیزهایی که تو اون دیتایی که تو بازی استفاده شده کیفیت بالاتری داره، حجمش میاد پایین‌تر به خاطر اینکه از این سیستم فشرده سازی استفاده میکنه. کنترل Ultimate Edition 50 گیگ روی پلی استیشن 4 و روی پلی استیشن 5 نصف اونه، در حالی که کیفیتش پایین نیومده، حجم کیفیت بالا رفته، تکسچرها رسیده به 4K، یعنی 4 برابر شده کیفیت تکسچرها، اما حجمش نصف میشه. And what we found out with the launch titles is that, for example, with Miles Morales, even though it had added all of these high-resolution models and textures for the PlayStation 5 version, the PlayStation 5 version was actually a bit smaller than میگه مثلا ما تو بازی‌های لانچ تایتلمون که مثلا اسپایدر و مایلز مورالز بود، خب یک بازی بین نسلی بود، رو پلی استیشن 4ش داشت با یک نوع تکسچرهای اجرا میشد، تکسچرهایی که 4K کامل نبود. این طرف رو پلی استیشن 5 ما داشتیم تکسچر یا بافت 4 برابر کیفیت پلی استیشن 4 بهش میدادیم، کلی ویژگی‌های دیگه بهش اضافه کرده بودیم، حجمش کمتر از اون بود. یعنی افزایش حجم توی اسست ها، افزایش حجم توی چیزها، اون مواد اولیه‌ای که برای یک بازی استفاده میشه. ولی این بر مثلا اگر این سیستم شبیه چیزی نبود، این سیستم ذخیره سازی نبود، احتمالاً روی پلی استیشن 5 اون بازی بعد میشد 100 گیگ، به خاطر اینکه حداقل 2 برابر اطلاعات بیشتری داره روی پلی استیشن 5 اجرا میشه که بتونه اون کیفیت 4K بده. ولی نه، حتی حجمش از اون هم پایین‌تر میاد و این یکی از اتفاقای بسیار بزرگیه که هممون دیدیمش، هممون تعجب می‌کردیم وقتی نصب می‌کردیم، گفتیم مگه میشه رشتن کلنگ 32 گیگ با این همه گرافیک، مگه میشه اون فلان بازی با این سطح از گرافیک اینقدر حجمش کمتر باشه. اینه حالا CPU، بخش CPU. The choice of the CPU is really important. Pretty much anything you see, hear or feel, the CPU is involved in. میگه انتخاب یک CPU بسیار بخش مهمیه، چون تمام چیزهایی که دارید میبینید، احساس میکنید یا اتفاق میفته توی صحنه، CPU توش نقش داره. انیمیشن، هوش مصنوعی، فیزیک. Have their own dedicated units like graphics or the 3D audio. The smarts is still in the CPU. ولی و حتی بخش هایی که جدا، مثلا مثل جی پی یو که پردازش گرافیکی رو به طور اختصاری انجام میده، یا تمپست انجین، اون واحد پردازشی که فقط صدا کارشه، اما اینها در نهایت اسمارتشون، اون بخشی که اینا رو هماهنگ میکنه و بهشون کمک میکنه که کارشون رو درست انجام بدن، تو سی پی یو. یعنی سی پی یو مغز اون سیستمه و اونه که تعیین میکنه که این قلبه و کلیه و اینا، که مثلا کلیه‌ای که کارش تخصصی خون پمپ، چه میدونم، خون رو تصفیه کردن، اگه مغز نباشه اون نمیتونه کار کنه. درسته مغز کارش تصفیه خون نیست، ولی مغز سی پی یو باید باشه که کلیه کار کنه درست. Now, ideally, you just use one incredibly fast CPU, but خب شاید ایدئال این باشه که ما یک سی پی یو بسیار قدرتمند و سریع درست کنیم که هم بتونه کار گرافیک رو انجام بده، هم صدا رو انجام بده، همه رو با هم انجام بده. ولی چه این تکنولوژی وجود نداره. بنابراین هر دستگاهی که استفاده می‌کنید، دست آره، مثلا پی سی باشه، چه میدونم موبایل باشه، هر چی باشه، بالاخره یه بخش سی پی یو اسمی به اسم سی پی یو داره، یه جی پی یو داره که جی پی یو هم یه سی پی یوه، ولی در واقع اسمشو گذاشتن جی پی یو، یعنی واحد پردازش گرافیکی. خب یعنی فقط وگرنه همه اینا یه نوع سی پی یو ان، همه اینا یه نوع سی پی یو ان ولی خب تخصصشون فرق میکنه. یکیش کار گرافیکی رو میتونه بهتر انجام بده، یکیش کارهای منطقی مثل اون سی پی یو که کارهای هوش مصنوعی رو انجام بده، یا هر کدومش دیگه.
Simulating something like New York City is really complex, particularly when you consider that every pedestrian needs their AI and their animation. به طور مثال شبیه سازی کردن یک شهر بزرگی مثل نیویورک توی بازی اسپایدرمن مایلز مورالز کار بسیار پیچیده‌ایه، به خصوص وقتی به این فکر کنید که تک تک اون آدم‌هایی که دارن توی چیزا راه میرن، توی پیاده رو راه میرن، هوش مصنوعی خودشون دارن، کجا برن، کدوم سمتی برن، چه واکنش نشون بدن به محیط اطرافشون. All executed at what might be 60 frames a second. و اینکه بخوای همه این اتفاقا هم توی سرعت 60 فریم در ثانیه 4K با ری تریسینگ بخوای این همه کار رو انجام بدی، خب نمیشه همش. Zen 2 cores really makes a difference there. ولی خب CPU Zen 2 که ما گذاشتیم توش دقیقاً اجازه میده ما این کار رو انجام بدیم. The impact of those 8 CPU cores can also be felt in Returnal's battle scenes. There are literally thousands of bullets in flight. و تاثیر چنین CPU 8 هسته‌ای قدرتمندی رو دقیقاً میتونید توی یک بازی مثل ریترنال ببینید که عملاً هزاران گلوله نورانی دارن توی صحنه به سمت شما پرتاب میشن. یا مثلا دیستراکشن آل استارز که از زن 2 قدرتش استفاده میکنه برای تخریب پذیری ماشیناش استفاده میکنه. Of CPU processing. There's lots of options for core count. The question is how much of your custom chip you want going into CPUs and how much you want going into the GPU. آره و خب سوالای زیادی وجود داشت موقعی که داشتیم درست می‌کردیم، این که دوست دارید چقدر از اون چیپست شما برای جی پی یو باشه بابت پردازش گرافیکی باشه و چقدرش برای سی پی یو باشه. چرا اینجوری میگه؟ چون ببین وقتی داری یه کنسول میسازی تعداد چیپست ها و ترانزیستورایی که تو هر کدوم از جی پی یو یا سی پی یو استفاده میشه یه چیز ثابت، یه چیزی که محدودیت داره دیگه. میگه آقا ما الان یه دونه کنسول داریم، نمیتونیم که بی‌نهایت روش چیپست بذاریم، قیمتش میره بالاتر، باید یه چیزی برسه به قیمت. توی پی سی اوکی شما برسته به نیاز پول میدی و اون تعداد سی پی یو یا تعداد پسته ترید یا هر چیز دیگه‌ای که بخوای رو به دست میاری، ولی تو کنسول تو بایدی تعادل احساس کنی. We did our tour. We had some devs that would really like 16 cores, but یه وقتی مثلا ما تور داشتیم میرفتیم توی استودیوهای مختلف، یه چیزایی داشتیم بازسازی داشتیم، آره ما دوست داریم یه سی پی یو 16 هسته‌ای داشته باشیم، 16 تا هسته. Game development is so graphically oriented that when we explained that we could do that but the GPU would get smaller, they'd instantly back off. و خب درسته اونا میگفتن یعنی 2 برابر این تعداد هسته‌ای که ما داریم، 8 هسته است الان 16 هسته بشه. ولی وقتی باهاشون صحبت کردیم که خیلی خب ما الان داریم یک کنسول میسازیم که بازیه برای بازی کردن و بازی نیاز داره به جی پی یو تا اینکه سی پی یو. خب نظرتون چیه؟ سی پی یو رو بزرگترش کنیم 16 هسته‌ایش کنیم، بعد مجبوریم جی پی یو رو کوچیکش کنیم که بتونیم اون قضیه قیمتی و اینا رو چیز کنیم و اونا بلافاصله میگفتن نه همون جی پی یو درست نگه دارید. حالا میرسیم به جی پی یو. The GPU. Graphic Processing As a Unit. player, you immediately notice the characters in these games. Hair, eyes, skin, facial animation. یه به عنوان یک پلیر، یک گیمر، شما به محض یک بازی مثلا نسل جدید می‌بینید بلافاصله متوجه میشین از حالت چهره‌هاشون، حالت موهاشون، اینکه چقدر اومدیم جلو. We've come a long way بله، from what we've مسیر done on طولانی PlayStation. اومدیم. از پلی‌استیشن 1 ببین رسیدیم به از رشتن کلنگ که پلی‌استیشن 1 رسیدیم به چی؟ GPUs are fiendishly complex. و جی پی یو یا واحدهای پردازشی گرافیکی بسیار پیچیده هستند. There's features that are added year after year after year, and this has been going on now for 2 or 3 decades. یه بسیاری از ویژگی‌های این جی پی یو بودن که خب هر سال هی دارن بهشون اضافه میشه. همه ما میدونیم دایرکت ست از بگیر از چه میدونم خیلی دیگه از یک بوده دیگه تقریبا دیگه دایرکت اکس یا اوپن جی ال های مختلف، از این طرف انواع و اقسام شیدر مشینگ ها و اینا، همه چیز، همه انواع سایزنی ها، انواع اون تکنولوژیایی که استفاده میشه، هر چی اومدیم جلوتر هی یه لول بالاترش اومده. مثلا الان این اواخر دی ال اس 1 بوده، دی ال اس 2 اومده با سری 3000 و آپدیتش کردن. یعنی هی تکنولوژیایی که توی جی پی یو هست، توی کارت گرافیک هست یا پردازنده‌های گرافیکی هی سال به سال جلو میره و توی 20 سال گذشته این قضیه ادامه داشته. When we talk to developers, most of the conversation is about GPUs, about this alphabet soup of features that are incredibly چیزای important to مختلفه. the graphics engine program. یه وقتی ما داشتیم با بازیسازا صحبت می‌کردیم، خب دقیقاً بحث اصلیمون همین واحد پردازش گرافیکی بود و این همه تکنولوژی‌های مختلفی که لیست بود جلومون دیگه که هر کدومشون چه ویژگی داشته باشن، چه نوعی اجرا بشن. They're looking for more performance. اونا دنبال بازدهی بیشترن، دنبال تعادل این هستن. اونا هم بازدهی بیشتر میخوان از این واحد پردازشی، هم تعادل استفاده از، یعنی اینکه
اوکی حالا من دارم از اون استفاده میکنم، تاثیر نذاره روی اینکه بازیمو بیاره پایین. فقط همین نیست که فقط در دسترسمون قرار بده اون قضیه رو، باید بشه ازش هم استفاده کرد که تاثیر توی کیفیت پرفورمنس بازی نداشته باشه. They're looking for new features. دنبال ویژگی‌های جدید البته هستن. They're looking for modifications to the features that they already have. و البته تغییراتی در همون چیزهایی که قبلا داشتن. We ended up with a customized AMD Radeon RDNA 2 GPU capable of running at 2.23 gigahertz and 10 teraflops. میگه ما در نهایت به این نتیجه رسیدیم که از یک جی پی یو که از تکنولوژی RDNA 2 AMD استفاده میکنه با فرکانس کاری 2.23 گیگاهرتز که به ما 10.3 ترافلاپس خروجی خام قدرت میده. That's 10 trillion floating point operations a second, as well as having a custom cutting edge feature set. که البته یک سری ویژگی‌های شخصی سازه شده هم توش هست و همون چیزی نیست که مثلا توی PC استفاده میشه ازش. Epic Games have created a new software technology called Nanite that focuses on the detail that the new hardware technology enables. به طور مثال میگه اپیک گیم رو اومده روی تکنولوژی نرم افزاری به اسم نانایت کار کرده که به بخش جزئیات بافت‌های بازی برمیگره و کاری که این میکنه اینه که بیاد از سخت افزار جدیدتر استفاده میکنه که بتونه این کار انجام بده. چی کار میکنه؟ The idea behind this technology is that no matter how far you zoom into something, no matter how close you get to something, you're still seeing, like the real world, more and more detail. ایده که پشت این تکنولوژی وجود داره اینه که شما مهم نیست چقدر به یک آبجکت، یک شی تو محیط بازی، محیط سه‌بعدی نزدیک بشی، بافتی که رو اون آبجکت یا شی قرار گرفته به حدی با کیفیتی که مثل دنیای واقعی شما هر چقدر که به چیز نزدیک، شما وقتی مثلا چه میدونم یه چیزی برام داری بهش نزدیک میشه، مثلا این سیب رو اگه بهش نزدیک بشی که اینجوری تار نمیشه، نه برعکس جزئیات بیشتری ازش می‌بینی. ولی تو بازی‌ها تا به امروز اینجوری بود که چون نزدیک می‌شدی بهش، خب شما داشتی بافته رو با از نزدیک‌تر می‌دیدی و تار می‌شد دیگه. We made a lot of customizations to the GPU. Some of them are smaller, like when PlayStation 5 crashes, it's a lot easier to track down the source of that crash than it was on PlayStation 4. به طور مثال این شخصی سازی‌هایی که ما روی این جی پی یو انجام دادیم، روی RDNA 2 انجام دادیم، این بود که کوچیکاش اینایی بود که مثلا اگر کرش کنه، مثلا توی بازی مشکلی داشته باشه کرش کنه در حینی که دارن بازی سازی میکنن یا حالا در بعد از اینکه بازی منتشر شده، خب اون بازی ساز به بهترین، یعنی خیلی راحت‌تر از اون چیزی که تو پلی‌استیشن 4 بود میتونه بفهمه علت اون کرش چی بوده. خب خیلی چیز مهمیه بچه‌ها، این که باعث میشه که بازی‌های با کیفیت‌تر و پالیش‌تری به در اختیار من و توی گیمر قرار بگیره. Some of those customizations are giant, like backwards compatibility with PlayStation 4. ولی خب بعضی از این شخص سازی‌هایی که روی این جی پی یو انجام دادیم به ما کمک می‌کنه که خیلی بزرگن، مثل backward compatibility که از پلی‌استیشن 4 به دست می‌گیره، تونستیم اجراش کنیم روی این چیپست جدید. Backwards compatibility is difficult because there are hundreds of essential GPU features in PlayStation 4 that the developers rely on. And for میگه backward compatibility سخته به خاطر اینکه بسیار صدها ویژگی داره اون واحد پردازشی گرافیک پلی‌استیشن 4 که خب اون بازیساز ازشون استفاده کرده که باعث بسازه و خب حالا ما شاید اون ویژگی ها از اون صدتا بعضیشون نباشه دیگه توی پلی‌استیشن 4، شاید قدیمی باشه و ما باید یه جوری استفاده کنیم از این وقتی می‌خوایم بکواردش کنیم که خب این چیپست جدید که تکنولوژی جدیدتری داره نه مثل اون حالا من دارم اضافه می‌کنم بهش، نه مثل اون دوران پلی‌استیشن 3 که نسخه‌های اولیه‌اش خب خود چیپست پلی‌استیشن 3 قابلیت این که بخواد شبیه سازی کنه بازی پلی‌استیشن 2 رو نداشت. در واقع اون چیپست پلی‌استیشن 2 گذاشته بودن توش که یعنی یه دونه پلی‌استیشن 2 عملاً توش کار گذاشته بودن که اون با بازی پلی‌استیشن 2 کار می‌کرد، می‌ذاشتی و عملاً بازی رو اجرا می‌کرد. یه دونه پلی‌استیشن 2 توش بود که هزینه‌اش بسیار زیاد بود. حالا میگه ما سخت بود برامون چون مجبور می‌خواستیم با همین چیپست جدیدمون بیام اون کاری که با چیپست مال 10 سال پیش انجام میدادیم و انجام بدیم و بعد شبیه سازیش می‌کردیم. Their games to run flawlessly on PlayStation 5. Each of those features needs to be properly included. و برای اینکه بتونه اون بازی اجرا بشه باید تک تک اون صدها چیزی که بازی در حالت اصلیش داشته استفاده می‌کرده برای که اجرا بشه، حالا برای پلی‌استیشن 5 هم استفاده بشه ازش و بتونه اجرا بکنه. We also need to sometimes insulate the games from the new PlayStation 5 capabilities. There was a case early on where we ran a multi-million selling PlayStation 4 game on PlayStation 5 and found out that the player character suddenly was just running too fast. به طور مثال بعضی وقتا هم هست که ما بایستی اینسولیتش کنیم، یعنی یه جورایی بکنم منظورش این بود که جدا اون استفاده، یعنی نذاریم که اون بازی از قدرت بیش از حد استفاده کنه. به طور مثال میگه یک بازی چندین میلیون دلاری پلی‌استیشن 4 بود که
دیگه نمیتونستیم ایراد بگیریم ازش که بگیم بازی بد ساخته شده. نه، یه بازی چند میلیون دلار بخواستیم اجراش کنیم، می‌بینیم داره شدید سریعتر کار میکنه. اون کاراکتر توی بازی داره با فریم ریت بسیار، برای اینکه داره قدرت بیشتر واردش میشه، اون بازی ساخته شده بود برای اون قدرت پلی استیشن 4 و حالا داره سریعتر عمل میکنه. ما باید محدودش می‌کردیم. What was happening was the power of PlayStation 5 was translating into higher frame rate and it broke gameplay. و خب قدرت پلی استیشن 5 باعث شد که بازی داشت سریعتر اجرا می‌شد، بعدش گیم پلی رو خراب می‌کرد، چون گیم پلی بر اساس فریم نمیدونم 600 فریم در ثانیه ساخته نشده بود. And so to fix that particular bug, we had to put in knobs that برای این مشکل، برای این حل این باگ ما یه سری ناب‌ها، یه سری چه می‌دونم، یعنی حلقه‌ای می‌ذاشتیم اون وسط که اینو شیرفلکه‌هاش کم و زیاد کنه که یه جای زیاد بهش قدرت نرسه، کم برسه اون روستا. allow us to dial in just how much performance بتونیم that تنظیم game کنیم که could چقدر پرفورمنس اون بازی بهش برسه. میرسیم به ری تریسینگ. Without a doubt, the most exciting new GPU feature is ray tracing. بدون شک هیجان انگیزترین ویژگی این جی پی یو جدید ری تریسینگه. One of the big uses of ray tracing is global illumination. یکی از مهمترین استفاده از ری تریسینگ نورپردازی گلوباله، یعنی اون نورپردازی محیطی. Metro Exodus, light streaming through a window, it hits the floor, it hits a wall, and that bounce light is what illuminates the scene. و به طور مثال میگه توی مترو اکسودوس شما یه نور میبینید از اون بالا داره وارد میشه، خود اون نور وارد میشه میخوره به زمین، پخش میشه میخوره تو دیوار و همین گلوبال ایلومینیشن، یعنی نور پردازی محیطی. و این یه چیزی که خب با ری تریسینگ و حالا تکنیک گلوبال ایلومینیشن اتوماتیک داره انجام میشه و اینجوری نیست که اون بازساز خودش طراحی هنری کرده باشه که آره این نوره وقتی خورد به زمین اینجوری بره اینور. نه، اتوماتیک داره اتفاق میفته. درسته حس و حالش اون جای نوره رو بازیساز مشخص میکنه، ولی این که اون نوره چه واکنش نشون بده با ری تریسینگ و گلوبال ایلومینیشن اتوماتیک انجام میشه و هم کارو آسان‌تر میکنه، هم نتیجه بهتری داره. واقعیت دیگه. Another big use of ray tracing is reflections, like being able to see Spider-Man reflected in the buildings that he's crawling over. بله، یکی دیگه از استفاده‌های ری تریسینگ بازتاب هاست. چیزی که خیلی ها من میبینم اشتباه میکنم، ری تریسینگ رو فقط توی بازتاب از توی نمیدونم بازتاب ببیننش. نه، هم نور پردازی است، هم این بازتابی که مثلا تو شیشه خودش اسپایدرمن ببینه. It's an impressive effect, but it also shows why a new pipeline is required. و میگه طبیعتاً یک افکت بسیار تاثیرگذاره، اما به ما نشون میده که ما به درگاه‌های بیشتری نیاز داریم. یعنی به همین راحتی هم نیست که فقط بزنیم و اجراش کنیم، چون اونای دیگه، اون پایپلاین‌های ما دیگه، اون خط‌هایی که داره اطلاعات وارد میشه یا چی میگن داره محاسبه میشه، اونا برای چیزای دیگه است. این یه چیز جدیدی که اومده، پس ما باید لوله‌های جدیدی بذاریم که این ورودی اطلاعات اون ری تریسینگ هم بهش اضافه بشه. If you look at the 50-year history of games, it splits pretty neatly into two eras. میگه اگر به این تاریخ 50 ساله گیمینگ نگاه کنید، به دو دوره تقسیم میشه از بود گرافیکی. Pac-Man, Sonic the Hedgehog is games that are built entirely out of flat. میگه بخش اول بازی‌های مثل پکمن یا سانیک و اینجوریاست، بازی‌ای که فلته، صافه، یک بعدیه. The second era, Crash Bandicoot, Uncharted, these are games built out of 3D triangles with effects. ولی دوره دوم خب دوره سه بعدیه، بازی‌هایی که از سه جهت درست شدن و یک آبجکت سه بعدی هستند. Thanks to ray tracing, we're now entering a third era, and the visuals have a capacity to be like nothing we've ever seen before. و خب به لطف ری تریسینگ حالا ما داریم وارد دوره سوم میشیم. حالا همون آبجکت ها به خاطر نورپردازی که روشون انجام میشه یک ویژوال یا ظاهری به ما میدن که عینش رو تا به حال ندیده بودیم. Ray tracing is radically different technology. It's pure computation. میگه ری تریسینگ یک تکنولوژی بسیار بسیار متفاوته با اون چیزی که داشتیم. پیور کامپیوتیشن، کاملا یک چیز محاسباتی. چرا؟ چون این ری تریسینگ یعنی چی؟ ری تریسینگ، ری یعنی پرتو، تریسینگ یعنی دنبال کردن. یعنی کل این تکنولوژی بر پایه اینه که یک نور از منبع نور پرتاب بشه، تریس بشه، دنبال بشه، به هر چیزی که میخوره، هر واکنشی که نشون بده کامپیوت بشه، محاسبه بشه. پس کاملا یک تکنیک کامپیوتینگ، اصلا خیلی فرق میکنه با تمام چیزایی که الان داشتیم توی تمام این تکنیکایی که استفاده می‌کردیم توی چیزای گرافیکی. A database in RAM that contains a description of the video game world, mostly triangles and boxes, and then there's support in the GPU hardware for seeing if a line intersects that geometry.
به طور مثال میگه خب هر دنیای سه‌بعدی از یه سری مثلث‌های درست شده دیگه که بهشون میگن پالیگان هایی که میان دور هم این مثلث‌ها هی به هم دیگه از شکل‌های مختلف به هم دیگه میچسبن تا یک آبجکت یا شیئی سه‌بعدی رو شما ببینید و هر چقدر که تعداد این پالیگان‌ها یا مثلث‌ها بیشتر بشه خب اون آبجکت یا شیئی که تو محیط سه‌بعدی ما هست بسیار ترتمیزتر به نظر میرسه و شما می‌بینید دیگه در گذشته گفتن آره توی این شخصیت ما 2 میلیون پالیگون استفاده کردیم. بعد مثلا نسل بعد که اومد میگفت که فقط تویش ماشه تفنگش 2 میلیون تفنگ استفاده کردیم، 2 میلیون پالیگون استفاده کردیم. میدونی یعنی چی؟ یعنی میخواست اون با احساس به شما که ببین مثلا داره گرند توریسمو رو نشون میده، مثلا اون موقع چه میدونم گرند توریسمو 3 که مثلا اینقدر معروف بود کل ماشینای مثلا مدل ماشینه مثلا چه میدونم 2 میلیون پالیگون بوده. الان در باک این ماشینی که شما دارید میبینید 2 میلیون پالیگون توش استفاده شده، مثلث ریز توشه که بتونه 4K نشون بده به شما دیگه. 4K خیلی بیشتر از اون چیزی که رو گرند توریسمو 3 با رزولوشن 640p داشت اجرا میشد. The hardware is fast enough that unlocks new approaches to lighting and shadows and reflections. و سخت افزار الان انقدر قوی تره که میتونه واکنش بهتری نسبت به نورها، سایه ها و این چیزا داشته باشه. The catch is to use this as a developer, you have to build a whole new real-time graphics pipeline. و خب ولی موضوع اینجاست که برای استفاده از ری تریسینگ شما بایستی اصلا سیستم رو به طور کلی عوض کنید. دیگه نمیتونی مثل قدیم همون کاری که همیشه می‌کردی رو بکنی. بایستی اون چی میگن مدیریت ورودی دیتات به اون سخت افزار رو کاملا شکلش رو تغییر بدی و بهینه‌اش کنی برای چیزی که بتونه با ری تریسینگ هم کار کنه. میگه خب ری تریسینگ وقتی ما داشتیم بررسی می‌کردیم چیزی نبود که خیلی از بازیسازا بخوان از ما که مثلا بخوایم حالا استفاده کنیمش توی این کنسول. Mostly I think because they had difficulty believing they'd have enough ray tracing performance to do anything interesting with it. You can view it as a trade-off. میگه خب که به نظرم بیشتر به خاطر این بود که وقتی نگاه می‌کردم میدن که اگه بخوان ری تریسینگ داشته باشن انقدر بار محاسباتی رو ازشون میگیره که بعد اونا نمیتونن تو بخش دیگه استفاده کنن. یعنی میگفتن چه کاریه، ما ترجیح میدیم همون کاری که همیشه می‌کردیم تو نورپردازی رو انجام بدیم، اون ری تریسینگ رو حذفش کنیم که بتونیم بازیمون رو تو بخشای دیگه از بار محاسباتی استفاده کنیم. How much effort does it take to adopt that new rendering pipeline versus how much difference does it make visually to what the player is experiencing. و خب به طور مثال پیش خودشون اونا میگفتن باعث که اوکی چقدر ما باید کار انجام بدیم که این ری تریسینگ رو بتونیم وارد این سیستم جدید بازسازیمون بکنیم، در مقابل چی گیرمون میاد. خب روی یه کنسول مثلا پلی استیشن 5 که حالا از یه سخت افزاری استفاده می‌کنه، سخت افزارش مشخصه، شاید نهایت اتفاقی که مثلا میخواد بیفته اینه که چه می‌دونم کاپوت ماشینه با آستاب آسمون مثلا روش داشته باشه. خب حالا روی پی سی بی نهایته میتونه یه بازی بسازه، چه میدونم دیدید دیگه، میگه ماینکرافت کامل پت تریسینگ شده. پت تریس که یعنی چی؟ یعنی تک تک نورهای توی محیط، تک تک سایه‌ها، همه چیز ری تریس شده، در حالی که تو کنسول با سخت افزاره ولی اون چی پشتش، یه 3090 پشتش و اینجور حرفا. اینجا تو پلی استیشن 5 ما محدودیت داریم توی سخت افزار، بنابراین باید ببینیم آقا این همه داریم بار محاسباتی از خودمون کم می‌کنیم میذاریم روی ری تریسینگ، چی گیرمون میاد؟ فقط یه باستاب گیرمون میاد یا از کارمون کم میکنه، بهمون چه سودی میرسونه؟ Developers immediately dug into the new feature set, and at our very first PlayStation 5 game showcase, we had 6 titles. البته میگه با اون اپتیمایزیشن هایی که ما انجام داده بودیم بازیسازهای ما تونستن خیلی سریع خودشون رو وفق بدن با این پایپلاین یا این سیستم جدیدی که ما می‌خواستیم این ری تریسینگ هم توش بزنیم و 6 تا از بازیایی که توی این مدت اومده مثل رشتن کلنگ، مثل ریترنال و حالا چیزای دیگه که نشون داد، اونا از ری تریسینگ استفاده میکنن. رشتن کلنگ دیگه شاهکاره دیگه، ری تریسینگ 4K 60 فریم، 4K داینامیک، رزیدنت ویلج اینا. In the real world, the edges of shadows are not perfectly crisp because the light that casts those shadows isn't a point. خب میگه ری تریسینگ فقط با آفتاب و نور نیست، سایه ها هم هست و سایه ها خب ری تریسینگ کمک میکنه که سایه ها مثل دنیای واقعی باشن، چون دنیای واقعی سایه ها اینجوری نیست که یک خط صاف باشه، بلکه از یک نقطه مثل لیزر که بیرون نمیاد، یه نوری مثل آفتاب داره میاد و سایه های هم که ایجاد میشه سایه های نرمیه. ولی خب قدیما به این راحتی نمیشد سایه ها رو نرم کرد، کلی افکت و این چیزا روش میزدن که اون لبه های سایه ها به نظر نرم برسه. حالا تو ری تریسینگ به خاطر که تک تک واقعا داره اتفاق میفته، خب سایه‌های نرم‌تر و واقعی‌تر به آدم میده. Light source itself has a size to it. Call of Duty Black Ops Cold War uses ray tracing and a lot of additional mathematics
to create very realistic looking shadows with the proper solid. آره مثلا میگه به طور مثال خب فقط هم یه دونه منبع نور نیست که منبع‌های نور مختلفی که هر کدومشون باید محاسبه شدن و حالا تو کال اف دیوتی بلک کاست مثلا از این منابع مختلف ببینید چه نتیجه خوبی گرفتن. صدای سه‌بعدی. One of the new features that we're very excited about in PlayStation 5 is 3D audio. یکی از ویژگی‌هایی که ما توی پلی‌استیشن 5 خیلی براش هیجان داریم صدای سه‌بعدی به همچنین. 3D audio is من تجربهش کردم دیگه هیجانش میدونم چی دقیقاً. nothing you've ever heard before. The best way to experience it is with headphones. میگه خب صدای سه‌بعدی یه چیزیه که عینش رو ندیدین. دقیقاً عینش رو ندیدم. به طور خاص بگم همین اواخر کال اف دیوتی ونگارد توی بررسی من گذاشتم یه تیکه از صداشو که روی یه کشتی هستیم و صدای سه‌بعدی در اوج خودشه به حدی که تک تک صداها رو من میتونم تشخیص بدم یکیش از این ور یکیش از این ور و میگه با هدفون بهترین استفاده است. و این نکته که دوست دارم بهتون میگم برای کسایی که شاید خیلی براشون جا نیافتاده، مثلا اگه مثل من یه از این موبایلایی که الان همه دارن دیگه، موبایلایی که استریو دیگه، مثلا پوکو، مثلا این پوکو اکستریم، مثلا همه موبایل عملا دارن دیگه این جدیدا حتی بدون هدفون. شما اگه مثلا اون بررسی کال اف دیوتی ونگارد رو گوش کنید، اون تیکش که دارم صدای سه‌بعدی رو نشون میدم، حتی من این با موبایلم هم چک میکردم صدای هواپیما یکیش از این ور میومد، صدای یارو که از اینجا میومد، صدای اون یکی که این ور بود از این ور میومد. اصلا باور نکردنی بود که چه تأثیری داشت توی صدا و دیگه رو هدفون که 100 برابر بهتر. Conventional stereo audio feels as if the sound is coming from inside your head. میگه صدای استریو عادی که یعنی چپ و راست، احساس کنید شما داره انگار صدا تو کلتون میاد بیرون. With 3D audio, it feels as if it's coming from the world around you. دقیقاً. میگه ولی صدای سه‌بعدی این حس رو به شما میده که صدا داره از اطراف شما میاد، انگار شما توی اونجا هستین. عیناً همینه، دقیقاً عیناً. اگه درست استفاده کرد، نه هر چیزی، اگه درست استفاده کرده باشن ازش، یعنی دقیقاً من اون صحنه کال اف دیوتی که دارم بهتون میگم احساس کنم روی کشتی ناو جنگی آمریکا وایسادم، دارم الان این هواپیما از بغلم پرواز میکنه، تازه من با یه هدفون معمولی اگه حتی هدفونای خود مخصوص خود اینا هم داشتن باز بهتر میشد. حالا We wanted 3D audio to be something that anyone can experience, something that would work with ordinary headphones that you might already own or with TV speakers. اوکی، میگه ما قصدمون این نبود که مثلا بگیم آره یه دونه هدفون گرون قیمت به شما بدیم که بگیم آره این میتونه سه‌بعدی بکنه. نه، ما می‌خواستیم همه بتونن استفاده کنن. برای با هر هدفونی یا حالا جدیدن هم که قابلیت تلویزیون اضافه کردن که شما با هر تلویزیونی میتونید یک تجربه از صدای سه‌بعدی داشته باشید. حتی تو تلویزیون‌ها تو یک فاصله خاصیه، ولی توی هدفون همه هدفون‌ها عملاً کیفیت اون افکت صدای سه‌بعدی رو شما توش حس می‌کنید که صداها داره قشنگ از اطراف میاد. البته اینکه کیفیتش طبعاً به هدفون شما واسه یه هدفون 20 تومانی دقیقاً تفاوتش با یه دونه هدفون پلاتینیومی که من گوشم دارم از پلی‌استیشن یا اون 3D پالس 3D خود پلی‌استیشن 5 که دیگه اون بهترین صدای سه‌بعدی رو بعد بهتون بده دیگه خودشون اونو تجهیزش کردن. و دیگه میگم هر چی کیفیت اون هدفون بهتر باشه اینه، ولی به نظر من مثلا الان پالس 3D پلی‌استیشن اونو الان مثلا میدونم چون میگم خیلی سوال میپرسن که طبیعتاً اون بهترین گزینه است برای اینکه شما بخواید صدای سه‌بعدی رو روی پلی‌استیشن 5 ازش تجربه کنید. We also wanted to be sure that there were no trade-offs for the game developers. We didn't want to put them in the position of, for example, having to choose between having more enemies on the battlefield and supporting 3D audio. ولی از طرفی ما نمی‌خواستیم این محدودیت رو برای بازیسازمون ایجاد کنیم که مثلا چون بار پردازشی صدای سه‌بعدی فلان قدره بگه اوکی من برای اینکه بتونم صدای سه‌بعدی رو استفاده کنم تو این محیط مجبورم تعداد دشمنا رو کم کنم چون فشار زیاد روی سی پی یو میاد. ما نمی‌خواستیم این کارو انجام بدیم. Our solution for all of that was a dedicated 3D audio unit in our main custom chip. خب راه حل ما برای این قضیه این بود که یک چیپست مخصوص صدای سه‌بعدی بذاریم توش که اون بار گفته بود که قدرت پردازشیش به اندازه یه دونه پلی‌استیشن 4، یعنی فقط یه دونه پلی‌استیشن 4 اون تو کار گذاشتن برای اینکه فقط صدا رو چیز کنه. و شاید بگیم من چیکار میخواد بکنه، حالا توضیح میده چیکار میخواد بکنه که چرا نیازه که یه چنین چیز قوی پشتش باشه فقط برای صدا. شما همین ویدیو رو نگاه کنید، همینجا الان صدای سه‌بعدی رو میشنوید، ماشینی که منفجر میشه از بغل گوشتون رد میشه. نگاه کنید چون ببین اصلا بحثی نیست که من الان دارم با کامپیوتر اینو نگاه میکنم، اون سه‌بعدی ساخته شده، اون صدایی که داره میاد بیرون سه‌بعدیه. حالا من دارم ویدیوشو نگاه میکنم، اون یه بحث ویدیو نگاهش کردن، ولی اینکه شما دارید بازی میکنید در حینی که داری بازی میکنی اون صدا هم تولید و محاسبه بشه،
اونه که حالا اون تمپست انجین ممکنش میشه. شاید الان خیلی میگن خب من که دارم توی همین ویدیوام میشنوم صداشو، پس پلی استیشن چیکار میکنه؟ پلی استیشن کاری که میکنه اینه که در آن واحد داره اونو میاره. این چیزی که شما دارید میبینید ویدیوی چیزیه که محاسبه شده. حالا گوش کنید دوباره دیگه رو. Our solution for all of that was a dedicated 3D audio unit in our main custom chip. The custom engine that drives Tempest 3D audio tech supports hundreds of sound sources, and each sound source can mean massive amounts of floating point calculations. و میگه اون چیپست 3D انجینی که ما گذاشتیم توی تمپست انجینی گذاشتیم توی این پلی استیشن میتونه 100 تا حداقل 100 تا منبع صدا رو توی یک تصویر پردازش کنه و هر کدوم از این 100 تا هم میتونن بالا پایینی‌های خودشون داشته باشن، افکت‌های خاص خودشون داشته باشن. یعنی شما تو یک محیط میتونید 100 صدای مجزا داشته باشید. برای همینه که وقتی میگم ریترنال دارم بازی میکنم اون 200 تا گوله که داره میاد سمتم میفهمم هر کدومش داره بغلم رد میشه، برای که 100 تا دونه منبع صدا داره تو هوا میاد سمت من، از بغل گوش من رد میشه. Luckily, we have a way of doing that. GPUs are extraordinarily good at floating point calculations. So what we ended up using for 3D audio is a compute unit, just like the ones in the GPU, but this time customized for 3D audio. میگه خب خوشبختانه ما میتونستیم این کارو بکنیم، یعنی 100 تا منبع صدا داشته باشیم و خب از طرفی شاید خیلیاتون میگین که جی پی یو ها یا پردازنده‌های گرافیکی توانایی صدا رو هم دارن، پردازش گرافیکی، ولی خب ما نمیخواستیم از بار پردازشی صدامون رو بذاریم روی گرافیکمون، یعنی جداش خواستیم بکنیم. برای همین اومدیم یه دونه جی پی یو، یعنی یک پردازنده صدا با ویژگی‌های یک جی پی یو. خب جی پی یو ما میدونیم خیلی سریع‌تر از یک سی پی یو کار میکنه، با ویژگی‌های یک جی پی یو رو گذاشتیم ولی فقط برای صدا، نه دیگه بیاد ازش استفاده کنه برای چیزای گرافیکی. خیلی مهمه اینقدر دقت به موضوع صدا و نتیجهشو داریم میبینیم. اصلا یه صدا، یعنی من اون روز قشنگ بخوام بگم داشتم بازی میکردم، کرایسیس ریمسترد کالکشن که داشتم بازی میکردم، به خاطری که تکنولوژی صداش چیز بده قدیمی استریوی مال 200 سال پیش بود، اصلا نمیفهمم تو بازی، مثلا حس بدی داشتم توی بازی. کرایسیس رو دارم میگم، یعنی یکی از پر تکنولوژیک ترین بازی، ولی بخش صداش مال عهد بوق بود. گرافیکش نگاه می‌کردم یه چیزی، ولی صداش مال عهد بوق بود. برای که من عادت کردم دیگه به این صدای سه‌بعدی که اصلا میذارم انگار تو فضای بازی هستم. همه این صداها از یک جهت خاص خودش میاد. Part of what we do with 3D audio is create a sense of locality, which is to say that you have a very good idea of where the sound is coming from. آره میگه یکی از چیزهایی که ما توی صدای سه‌بعدی دنبالش هستیم لوکالیتیه، یعنی اینکه شما تو فضا احساس کنید هستی، اینکه شما بفهمید دقیقاً صدا از کدوم سمت داره میاد. 3D audio also creates a sense of presence, which is to say a feeling that you are immersed in the world of the game. صدای سه‌بعدی حس حضور در شما ایجاد میکنه، انگار که شما توی دنیای اون بازی هستید. Presence creates a lot of possibilities for the game director and artistically where they want to take the game. و خب این حس حضور در واقع به کارگردان بازی این کمک رو میکنه که ازش استفاده هنری بکنه. To create that feeling of presence took quite a bit of technical learning. Rain can't just be a rain sound that's being replayed. Instead, it needs to be synthesized from a dozen dynamic 3D audio sources surrounding the player. به طور مثال یه چیز ساده‌ای مثل صدای بارون که تا قبل از حال صدای سه‌بعدی اینجوری بود که میرفتن یه جای سوتوکوری پیدا میکردن، یه هدفون بسیار با کیفیتی میذاشتن و صدای بارون رو ضبط میکردن میذاشتنش توی بازی پخش میشد. اما توی صدای سه‌بعدی تک تک قطرات بارون رو میارن توی بازی به شما چیز میکنن، یعنی هر یک قطره‌ای که داره میاد پایین خودش یک صدای مخصوص خودشو داره و تمام این 100 صدا 100 قطره حالا هر چند تایی که از ترکیب میشه و اون صدای بارونی که شما توی یه چیزی مثل ریترنال حسش میکنید، چه تو گوشتون و چه با دسته که تقویت میشه. DualSense wireless control. رفتیم رو دسته. Just like the target for audio was to bring in more of your sense of hearing, the target with the DualSense controller was to bring in more of your sense of touch. که همونطور که توی بخش صداگذاری دوست داشتیم بخش صدا یا موتور صداش می‌خواستیم حس حضور رو براتون ایجاد کنیم، یعنی ارتباط شما با دنیای اون اتفاقی داره میفته. توی بخش کنترل هم همین بود، ما می‌خواستیم حس لمس شما رو بیشتر و بیشتر درگیر کنیم با دنیای خودمون، دنیای بازیمون. We did that in two different ways. و این کار دو جهت انجام دادیم. یه هپتیک ها رو آوردیم که اون پالس های صوتی که ازش خارج میشه که شما با محیط اطراف تو دنیای بازی بیشتر ارتباط بگیرین، انفجارها، قدم ها و اینجور چیزا. We added the adaptive trigger to bring you more in contact with what you have in your hands. و ادپتیو تریگر ها رو گذاشتیم برای اینکه شما بیشتر در
ارتباط نزدیکی بکنید با اون چیزی که تو دست شخصیتونه. تفنگ، تیرکمونه، چه میدونم سنگ، شناه، میخواد از یه چیزی بره بالا، اون چیزی که تو دست اون شخصیت بازی اتفاق میفته شما بیشتر باش احساس نزدیکی بکنید. The haptics that we ended up with in the DualSense work by playing tailored vibrations through the controller. میگه مثلا هپتیک هایی که ما درست کردیم اینجوری به وجود میاد که بر اساس یک لرزه های خاصی که ما تنظیمشون میکنیم به وجود میاد. Those can be sent to the left side or the right side, which gives دو you طرف دسته additional هستن feedback about what in the world of the game that you're interacting with. و به شما یک بازخوردی میدن از اون اتفاقی داره تو دنیایی که توش دارین شما میچرخید به شما میدن. Those vibrations aren't audio, but they are mostly in audio frequencies, and so typically they are created by the sound designers. پس به نکته جالب اینجاست، میگه اون چیزی که داره اینجا اتفاق میفته صدا پخش نمیشه، در واقع یک فرکانس خاصی از صدا پخش میشه. ما هممون میدونیم یه سری فرکانس هایی هستن بچه‌ها، تو علم هم میدونید که باعث لرزه میشن، شاید قابل شنیدن نباشن ولی باعث لرزه میشن. و میگه این دسته ها به جای اینکه مثلا چه میدونم طراح دسته بیاد بشین روی این کار کنه، در واقع یک آدیو دیزاینر، طراح صدا میاد میگه آقا این بارونی که من تو بازی دارم نشون میدم، میام فرکانس ریزش این قطرات بارون رو جوری میکنم که اون فرکانس غیر قابل شنیدنه بشه ولی توی این هپتیک قابل اجرا باشه و لرزه ایجاد کنه. برای همینه که من بهتون همیشه میگم یا آقا دارم حسش میکنم، عیناً دارم اون چیزی که میبینم و حس میکنم، برای که در واقع همون صدایی که دارم میشنوم و با فرکانسی که لرزه ایجاد میکنه داره تو دو تا دونه از این هپتیکا اجرا میکنه. ویبره نیست، یه دونه آرمیچر نیست شروع کنه به لرزیدن، نه، پالس صوتیه. The haptics also really bring home what your feet and hands are doing. Sometimes that's obvious, like in Spider-Man, you're shooting webs. Sometimes they can be surprising, though. My favorite moment... البته هپتیک ها میتونن کمک کنن به اون چیزی که شما دستتون حس میکنین کمک کنن. به طور مثال شما تو اسپایدرمن وقتی اینو میکشید این سفت میشه، ولی فقط سفت نمیشه، شما اینجا این قسمت دسته احساس کنید اینجا همچین چیزی دقیقاً میدونید با دهنم در میارم برای که حسش کردم، احساس میکنید اینجا سفت میشه برای که دقیقاً داره حس اون سفت شدن تار رو به شما میده. moment in Ghost of Tsushima is that sensation when you're riding on your horse and you can really feel the difference between galloping across dirt or mud or stone. به طور مثال اون لحظه شگفت انگیزی که توی گوست آف توشیما دیرکتورز کات که من همش میگم $30 که گرفتن کاری کردن با اون که قشنگ یه حس جدیدیه. شما فرق بین شل، زمین سفت، علف، چوب، همه چی رو توی این حس میکنید و شما رو به دنیای بازی غرق‌تر میکنه. The other big new feature in DualSense is adaptive trigger. You can feel what the player character is holding in its hands. خب یه چیز دیگه‌اش ادپتیو تریگره که حالا صحبت هم کردیم، گفت شما میتونید حس کنید چی تو دست کاراکتر شما وجود داره. تیرکمون is by changing the resistance of the trigger. کاری که ما می‌کنیم اینه که میزان مقاومت این چیزا رو تریگر رو تغییر میدیم. Is it easy to pull? آیا آسون میشه فشارش داد یا سفت میشه فشارش داد؟ Like the trigger is fighting you. حتی میتونیم کارش بکنیم که این تریگره با شما بجنگه، یعنی شما پس بزنه دست شما رو، اینجوری هم فقط نیست که سفت بشه یا نرم باشه، پس بزنه دست شما رو. PS controllers, Alt-Fire required a different button or a different button combination, but with DualSense we can achieve that functionality by looking at how far the player is pulling the triggers. به طور مثال ما در گذشته اگه می‌خواستیم مثلا Alt-Fire داشته باشیم، یعنی اگه با این گوله میزنم مثلا با یه دکمه دیگه یه گوله دیگه بزنم، خب دو تا دکمه بعد میذاشتم دیگه. اما الان ما میتونیم طراحی کنیم که تا نیمه فشار بدیم یه حرکتی انجام بده، تا ته فشار بده یه چیز دیگه بکنه و اینو توی چیز انجام دادن روی ترنال. و عملا نوآوری بزرگ ترنال تو این قضیه این بود که اومد یه دسته‌ای که از بعد شکل ظاهر همون چیزی که مثلا تو پلی استیشن 5 بوده، دو تا دکمه بهش اضافه کرد، دو تا دکمه مجازی که هر وقت بخواد ازش استفاده میکنه و هر وقت که نخواد ازش استفاده نمیکنه. دو تا دکمه مجازی دیگه. از اونجا اگه تو بازی بهش بگه که آقا این تا نیمه فشار داد این اتفاق بیفته میشه یه دکمه، تا ته فشار بده میشه یه دکمه دیگه، دو تا دکمه مجازی. In Returnal, for example, you select from one of two firing modes. Whether you shoot a حالتهای شلیکش دو حالت داره. depends on how much you depress the trigger. Deathloop has a really interesting use of adaptive trigger. When your gun jams, you can feel it immediately in the control. مثلا توی دثلوپ راست میگم، میگه تفنگ‌های مختلف حسای مختلف دارن که هر چیز مثلا یکیش سفت بود یکیش نرم بود اینا و مثلا اینجوری میشه. بعد یه چیزی که مثلا اضافه شد، گیر که میکرد تفنگه، شما میدید که چرا نمیره، مثلا اینکه تو نمیره، خب پس میزد دست شما رو. آره
Or when you're out of bullets, there's no resistance. You just get a click. یا مثلا اینم خیلی خوبه. حتی این مال دسکتاپ نبود، همه بازی دیگه هم کار کردن، ولی میگم مثلا وقتی گوله نداشت اینجوری میزدی هیچ نبود، هیچ رزिस्टنس وجود نداشت. و شما حتی مثلا تو کال آف دیوتی هم وقتی شلیک کنی پشت سرم دیگه نیاز نیست نگاه کنی که ریلود مثلا گولت تموم شه، نه تا تموم میشه دیگه چی میشه. این هم انگار تفنگ واقعی، انگار داری یه دونه ماشه تفنگ خالی رو فشار میدی. Because there's two triggers with separate control, and also the haptics are independently specifiable for the left and right side of the controller, dual wielding works quite well. You can really feel the weapon that you're holding in each hand. به طور مثال حتی توی بازی مثلا همین ددلوپ دوال ویلدینگ یا دو اسلحه بودن میتونه حس خاص خوش باشه. یه دست یه نوع اسلحه داری فشار میدی، یه دست دیگه یه نوع اسلحه دیگه. بعد مثلا من قشنگ یادم ددلوپ که بازی میکردم مثلا داشتم دوال میزدم دیگه، مثلا این تفنگه دورزنش خوب بود، این یکی خفه کندار بود. خب دوال که بازی میکردم، بعد مثلا یکیش تمام میشد، این یکی شل میشد، این که هنوز صفر بود، بلکه این هنوز گوله داشت توش. فرقش اینجاست که اینا تست‌های جدیدی که به کلوت و این دسته به آدم وارد میشه. That completes the tour of the technologies. اینم آخرین صحبت‌های تور پلی‌استیشن 5. Providing tools to game creators. And as for how they choose to use those tools, well, the fun starts now. میگه خب اینم از پایان قضیه، ولی خب مسئله اینجاست که در پایان ما وسایلی برای بازی ساز درست کردیم که استفاده کنه و بازیشو بسازه. این که حالا بخش جالبش اینه که چجوری ازش استفاده میکنن، چقدر استعداد داشته باشه. حالا من دارم با استعداد داشته باشه که ازش استفاده کنه یا نداشته باشه استفاده نکنه و بگه نه اینا خوب نیست، اینا چیزای جانگولک بازی، اینا رو بندازین دور، خوب نیست، همون چیزی که تو 200 سال پیش بود ما میخوایم هنوز ادامه بدیم. اینه فرقش. اون بازی سازی که استعداد داشته باشه مثل ریترنال میاد استفاده میکنه و یه تجربه خفن میسازه، یا هر بازی دیگه که درست استفاده کنه از این ویژگی. اگه استفاده نکنه ما بازیش خوشمون نمیاد. به هر حال اینم از این. مرسی از مارک سرنی که هر وقت میاد به اون کلی اطلاعات اضافه میده. ما توی برنامه اینجوری ذهنمون چقدر به کار افتاد. این چیزایی که من دارم میگم، بچه‌ها من که تو سونی نمیدونم نرفتم اونجا کنسول طراحی کنم، من که تو عمرم از این کارا نکردم، ولی به لطف همین آدم‌های کله گنده مثل اینا که 40 سال توی صنعت گیم بوده و میاد به من میگه آقا من بودم اون چالشه رو داشتم، حالا ببین اون چالشه رو به عنوان یه دونه بعد از این همه سال تجربه‌ای که تو بازیساز داشتم، حالا خودم اومدم شدم اون کسی که همیشه خودم باش مشکل داشتم. یعنی من بازیساز بودم، همیشه با اون که سخت افزار می‌گفتم بابا چرا نمی‌فهمی، من این مشکل رو دارم. حالا من خودم تعیین می‌کنم که چه مشکلاتی و من گوش می‌کنم به بازیساز و اینو می‌سازم و میگم بسیار کنسول خوبی ساختن. همه چیز متعادله، هیچ چیز نه قوی‌تر از حد ممکنه نه چیز، همه چی به اندازه است و در پایان منم با حرف همین مارک سرنی تمامش میکنم. بازی ساز تعیین میکنه نه قدرت که خروجی یک کنسول چی باشه. هر چقدر میخواد قدرتش زیاد باشه، وقتی بازی ساز با استعداد پشتش نباشه تبدیل میشه به یک سری بازی های تکراری بدون حسی که شما 1000 تا قبلش هم دیدین و فقط الان یکم گرافیکش بالا رفته یا فریم ریتش بیشتر شده. به هر حال مرسی که تماش کردین. یادتون نره که نظراتتون رو بنویسید در با این ویژه برنامه و تا یه چیز دیگه خدافظ.